یکی از مهمترین برنامه‌هایی که ما در پیشگیری‌ها انجام میدیم، سریعاً باید پروتئین زیره رو 1-2% پایین‌تر بیاریم. سلام. امروز میخوام در رابطه با علائم تنش‌های گرمایی در طیور و راه‌های پیشگیری اون مطالبی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید طیور در واقع منافذ تحریق ندارن، اینا نمیتونن عرق کنن و مثل انسان و یا سایر حیوانات در واقع از پوست خودشون نمیتونن برای تحریق استفاده کنن و مجبور هستن که در تنش‌های گرمایی خودشون رو به نوعی با این تنش‌ها سازگار کنن که علائمی رو اینها به این طریق از خودشون نشون میدن که من این علائم رو خدمت شما دوستان عزیز بیان میکنم. یکی از مهمترین علامت‌هایی که در تنش‌های گرمایی طیور از خودشون نشون میدن، باز کردن دهانشون هست و له له زدن طیور هست، یا بالهای خودشون رو معمولاً باز میکنن که هوا در بین بالهای اینها جریان پیدا کنه که بتونن اون میزان حرارت بدن خودشون رو پایین بیارن، یا اینکه اینها چشمهای خودشون رو میبندن به حالت بیحالی و اون حالت کما در واقع میرن و پلکای خودشون رو میبندن. اینها هم یکی از علائم تنش‌های گرمایی است. میزان آبی که اینها در تنش‌های گرمایی مصرف میکنن طبق تحقیقاتی که انجام گرفته حدود 4 برابر زمانها یا فواصلی است یا فصلها، فصولی است که ما تنش حرارتی و تنش گرمایی نداریم. میزان خوراکشون پایین میاد. وقتی میزان خوراکشون پایین اومد، وزنشون در واقع پایینتر خواهد آمد و وقتی وزن اینها پایین میاد، بدنشون آماده و مستعد هر گونه بیماری هست و میزان ایمنی اینها هم به تبع اون پایین خواهد آمد. اینها علائمی هستند که در فارم ها معمولا مشاهده میشه و بر اساس این علائم ما باید تدابیر و پیشگیری های خودمون رو در فارم انجام بدیم. یکی از مهمترین برنامه هایی که ما در پیشگیری ها انجام میدیم، سریعاً باید پروتئین زیره رو 1-2% پایین‌تر بیاریم. اگر ما برنامه غذایی داریم، جیره غذایی داریم، برفرض 19% پروتئین داره، اینو باید به 17% برسونیم. نکته بعدی، باید چربی جیره غذاییمون رو 5% افزایش بدیم. یعنی اینکه چربی هایی که ما به مواد غذایی اضافه میکنیم، اینها چون میزان حرارتی که تولید میکنن در بدن طیور اینها به مراتب پایین تر هست، به همون خاطر ما این چربی رو در تنش‌های گرمایی حتما باید اضافه کنیم تا جلوی تلفات طیور رو در داخل فارم خودمون بگیریم. نکته بعدی استفاده از مه‌پاش هاست. در واقع ما مه‌پاش ها رو اگر داخل سالن خودمون داشته باشیم، حتما باید اینها رو فعال کنیم که بتونن رطوبت رو در سالن ایجاد کنن و وقتی رطوبت رو ایجاد کردن، از طرفی تهویه رو باید به صورت کامل باز کنیم که بتونن باد رو به صورت منظم ایجاد کنن و یک جریان هوای منظمی رو در داخل سالن داشته باشیم که بتونن میزان حرارت طیور رو، حرارت بدن طیور رو اینها پایین بیارن. اما از نظر تغذیه‌ای ما باید در واقع ویتامین C، ویتامین D و ویتامین A رو در جیره غذایی اینها افزایش بدیم. این هم یک نکته است که ما میتونیم تنش حرارتی رو در مرغ‌های گوشتی یا مرغ‌های تخم‌گذار فرق نمی‌کنه، اینها میتونیم پایین بیاریم. اینها مواردی بودن که ما میتونیم از اینها استفاده کنیم و مهمترین اینها بحث مربوط به تهویه داخل سالن هست. اگر ما تهویه خوبی هم در داخل سالن اعمال کنیم، حتی در سالن هایی که به صورت تونلی هستند، ما از طریق این لت‌ها و از طریق تهویه ها و از طریق فن هایی که داریم بتونیم هوای خوبی رو برای طیور خودمون تأمین کنیم. این هم نکته است که میتونیم میزان تنش حرارتی رو پایین بیاریم. و آخرین عامل و آخرین نکته که میشه از اون طریق ما کمک بگیریم، استفاده از آب خنک هست. آب خنک رو ما سعی میکنیم که در تنش‌های حرارتی سریع وارد برنامه غذایی اینها و برنامه آبی اینها بکنیم که بتونن از آب خنک استفاده کنن و میزان حرارت بدنشون پایین بیاد. در استرسی که اینها در تنش‌های گرمایی معمولا میگیرن، لازم است که مواد معدنی و ویتامین رو در داخل جیره اینها این مقدار
در حد 1 تا 2 کیلوگرم اینها رو افزایش بدیم تا دچار استرس از طریق تنش گرمایی نشن. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر سوالی در رابطه با تنش‌های گرمایی در سالن داشتید حتما در خدمتتون هستیم. برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.